نبرد ماراتون یکی از نبردهای مهم و بزرگ دنیای باستان است که در سال 490 پیش از میلاد میان کشورهای ایران و یونان در محلی به نام دشت ماراتون به وقوع پیوست. نتیجه این جنگ که برخی از علمای علم تاریخ به نوشته‌های تاریخ نگاران ایراداتی وارد آوردند، پیروزی یونانیان بر هخامنشیان بود. در 500 سال پیش از میلاد، شاهنشاهی هخامنشی نسبتاً جوان و بسیار توسعه طلب بود، اما در معرض شورش در میان مردم تحت سلطه خود بود. علاوه بر این، داریوش بزرگ بعد از سرکوب شورش گیومات مغ، زمان بسیاری را صرف خاموش کردن شورش ها کرده بود. با این حال، شورش یونیان یک پارچگی شاهنشاهی ایران را به طور مستقیم تهدید کرده و شهرهای یونان همچنان تهدیدی برای ثبات آینده آن بودند. آتنی ها و ایریتریایی ها گروهی را برای کمک به شورش یونیان به آسیای صغیر فرستادند. آنان توانستند به سمت سارت حرکت کرده و شهر را تصرف و بسوزانند. آتن و ایریتریا با شرکت کردن در شورش یونیان دشمنی پایدار داریوش را به دست آورده بودند. داریوش چندین لشکر را برای سرکوب یونانیان اعزام کرد. سرداران داریوش یونانی ها را تعقیب و شهرهای آنها را در یونیا یک به یک فتح کردند. در سال 492 پیش از میلاد، پس از آنکه شورش یونیان در هم شکسته شد، داریوش نیرویی با فرماندهی مردونیه را به یونان اعزام کرد. اما سپاه مردونیه در دریا دچار طوفان سهمگینی شد و نیمی از سپاه ایران در دریا غرق شد. داریوش با شنیدن خبر در هم کوبیده شدن سپاه ایران بسیار خشمگین شد. به همین دلیل لشکری عظیم و مجهز به فرماندهی داتیس، سردار مادی و آرتافرن تدارک دید. آنها سوار بر 600 کشتی ترایریم عازم یونان شدند. این لشکرکشی بزرگترین لشکرکشی دریایی است که تاریخ تا آن روز به خود دیده بود. پارسیان شهر ارتریا را به آسانی به تصرف خود درآوردند و سپس رهسپار جنگ با آتن شدند. آتنی ها که می دانستند در صورت حرکت پارسی ها به سوی آتن دیگر نمی توانند آنها را متوقف کنند، با 9000 پیاده نظام سنگین اسلحه و تعدادی نیروهای سبک به سوی ماراتون شتافتند. اهالی شهر پلاته هم به آتنی ها پیوسته و در مقابل پارسی ها صف کشیدند. نیروهای آتنی در فاصله 1472 متری از سپاه ایران آرایش رزمی گرفتند. در این آرایش تاکتیکی، آتنی ها در جناح راست و اهالی پلاته در جناح چپ مستقر شدند. نتیجه این آرایش این بود که جناحین آتنی ها قوی و به وسیله خط ضعیفی در مرکز جبهه به یکدیگر متصل می شدند. پس از این آرایش، آتنی ها دوان دوان به سوی سپاهیان ایران حمله کردند. ایرانیان از این نوع شیوه که عده‌ای بدون ترس به سوی آنها می‌دوند، دچار بهت و حیرت شدند. آنها گمان کردند که آتنی ها دیوانه شدند. البته این شیوه نبرد را یونانی ها عمدن به کار گرفتند، چرا که می‌دانستند اگر بخواهند آهسته پیش روی کنند، هدف تیرهای پارسی ها قرار خواهند گرفت. همین که سربازان آتنی مقابل ایرانیان رسیدند، جنگی سخت و خونین آغاز شد. در ابتدای جنگ ایرانیان به آسانی مرکز سپاه یونانی ها را شکافتند، زیرا در قلب لشکر ایران همیشه سربازان گارد جاویدان حضور داشتند که از نظر اسلحه و آموزش نظامی بسیار قوی بودند. اما نقطه ضعف سپاه ایران در نبردها جناحین آن بود که از نیروهای غیر پارسی و بی تجربه تشکیل می شد. در این زمان فالانش‌های سنگین اسلحه یونانی در دو طرف راست و چپ جناحین نیروهای ایران را عقب راندند. به همین دلیل مرکز سپاه ایران نیز مجبور به عقب نشینی شد. یونانی‌ها نیروهای ایران را تا ساحل تعقیب کردند، اما نتوانستند از سوار شدن آنان بر کشتی جلوگیری کنند.
این جنگ چنان که یونانی ها نوشتند سایه به نام ایران در تاریخ افکند، چرا که پارسی ها تا آن زمان هر جا می رفتند فاتح بیرون می آمدند. اما در این نبرد سپاه ایران برای اولین بار شکست خورد. نبرد ماراتون در کتاب هرودوت و دیگر مورخان ذکر شده است، اما برخی در صحت آن تردید نمودند، به طوری که برخی از ایرانیان داستان ماراتون را توهماتی زاییده ذهن مورخان غربی و آرزوهای ذهن آنان دانستند. در ادامه به 4 مورد از ابهامات نبرد ماراتون خواهیم پرداخت. دشت ماراتون زمینی است کم وسعت به طول 9 کیلومتر و عرض تقریباً 2 کیلومتر بین دو رودخانه‌ای که به دریا می‌ریزد. سوال اساسی این است که در چنین ساحل کوچک و کم وسعتی چگونه امکان پهلوگیری 600 رزمناو و تخلیه نیروی به تعداد 600 هزار نفر میسر بوده است. مورخین عده سپاه ایران را 200 یا 600 هزار نفر و عده یونانیان را 11 هزار تن ذکر کردند، یعنی برتری 20-1 برای سپاه ایران. همچنین آوردند که سپاه ایران به سوار نظام، عرابه های جنگی و کشتی های تدارکاتی مجهز بود. اما چیزی که با عقل جور در نمی آید این است که چگونه این برتری مطلق در چند دقیقه تغییر کرد و به نفع یونانیان خاتمه یافت. این مورخان عده تلفات ایران را 6000 تن نوشتند. آیا یک لشکر 200 یا 600 هزار نفری با از دست دادن تنها 6000 نفر شکست خورده محسوب می شود؟ هرودوت نوشته است که فاصله دو لشکر 1472 متر بوده. یونانی ها با طی این مسافت در زمان کوتاه و خرد نمودن مرکز جبهه ایرانیان فاتح شدند. هانس ویلبروک مورخ آلمانی معتقد است که این عمل از لحاظ فیزیکی غیر ممکن است. سرباز با تجهیزات کامل می تواند در یک دقیقه تقریبا 108 تا 115 قدم بدود. با این حساب حدوداً 17 دقیقه طول می کشیده تا دو سپاه با هم برخورد کنند. حال سوال اینجاست که آیا 17 دقیقه زمان کمی است تا یک کماندار ایرانی بتواند تیری را از تیردان خود خارج و به سوی دشمن پرتاب کند؟ آیا سوار نظام ایران در مدت 17 دقیقه نمیتوانسته آرایش بگیرد؟ آیا سرداران ایرانی 17 دقیقه به یونانی ها که فریاد کشان به سمت آنها در حال دویدن بودند فقط نگاه میکردند؟ هرودوت نوشته که لشکر ایران پس از شکست عقب نشسته و سوار بر کشتی های خود شده و به آسیا برگشتند. سپاهی به تعداد 200 یا 600 هزار نفر که عقب نشسته و در حال فرار است، چگونه فرصت داشته که به کشتی ها بنشیند، آن هم در جایی که اسکله‌ای وجود نداشته. در خصوص ریشه مسابقه دوی ماراتون هرودوت میگوید بعد از شکست ایران در برابر سپاه آتن، فیدیبیدس جنگجوی یونانی با تجهیزات کامل نظامی توانست مسافت 42 کیلومتری دشت ماراتون تا آتن را دویده و خبر شکست ایرانیان را به آتنی ها بدهد. او پس از رسیدن به آتن و رساندن خبر ما پیروز شدیم بر زمین می افتد و می میرد. این روایت حماسی در واقع بر علیه ایرانیان و برای تحقیر ایرانیان نوشته شده. مسابقه مشهور دوی ماراتون نیز برای یادبود شکست ایرانیان در برابر غرب بنا گذاشته شده است. ممنون که تا پایان با ما همراه بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لایک کنید و اونو با دوستاتون به اشتراک بذارید.